چرا اینقدر دیر کردی؟ همه این مسافرها اومدن، فقط تو موندی. راستش واسه گرفتن چمدونم معطل شدم. بعد در ضمن آقای جراحمون کجاست ها؟ هنوز کارش تموم نشده؟ نه، اون امروز یه عمل خیلی مهم باید انجام میداد. به نظرم هنوز تو بیمارستانه. پس یه کاری بکنیم، بریم بیمارستان. ولی خاله تو خونه منتظر شماست. خب اسکندرم برمیداریم و با هم دیگه میریم. باشه میریم. عمل بابام چطور بود؟ لطفاً این داروها رو بیارین. من الان میارم. من میرم میارم. تو بشین. الان دلم میخواد لباس اتاق عمل رو بپوشم، برم تو اتاق عمل و اولین عمل دوستم رو ببینم. خیلی به خاطر موفقیتش هیجان زدم. میخوام حسابی بهش تبریک بگم. میفهمی چی میگم؟ وای، آخه این فکر چیه که میکنی؟ فکر کنم رفتی آمریکا خیلی فیلم دیدی. چی کار میکردم؟ خودم رو با فیلم سرگرم میکردم دیگه. ولی الان جدیه. غیر ممکنه. اینجور حرکت ها اینجا اصلا جواب نمیده. آخه چرا جواب نده؟ خب منم یه جراحم دیگه. الان میرم.